زندگی را همچون رود تصور کن. رود از جاهای بسیاری عبور می کند. از کوه‌ها پایین می آید و از دره ها می گذرد. دشت ها را می پیماید. اما هیچگاه از رفتن نمی ایستد. رود از جاهای قشنگ بسیاری می گذرد، اما پایبند نمی شود. می رود و می رود تا به دریا برسد. تنها رود جاری است که به دریا می رسد. مرداب هرگز به دریا نمی رسد. تو هم جاری باش و حرکت کن.